ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های گرامی از آن گفتیم که شاگرد موبد مروی بزرجمهر برای تعبیر خواب شاه کسری به درگاه او آمد. گفت که میان بتان حرمش مرد است در جامه زن و تعبیر گراز در خواب شاه اوست. با فرمان کسری اهل شبستانش پیش آنها شدند ولی مرد میانشان پیدا نبود. بزرجمهر خواست که اهل حرم رخ بگشایند و چهره بنمایند. وقتی چنین کردند شاه میان 70 خوبروی نفری را دید که چون بید می لرزید. یکی از اهل شبستان شاه که دختری مهتری چاچ بود گفت که آن جوان برادر اوست، ولی کسری نوشین روان باور نکرد و آن دو تن را زیر دار آورد تا من بعد کسی به شبستان شاه نجوید گناه. پس آن بزرجمهر را هدیه های زیاد داد و در گنج و دانش برویش کشاد. او را از همه بخردان درگاهش پیش دید و بهترین پندجوی و اندرزگوی خیش. در این گفتار سخن از بزم‌هایی است که شاه کسری پیوسته می آراست و صحبت‌های سودمند بزرجمهر می خواست. گوینده ها گلرخسار صفی، نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف و حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. بزم چهارم نوشین روان با بزرجمهر و موبدان. دو هفته بر این نیز بگذشت و شاه بپرداخت روز ز کار سپاه. بفرمود تا موبدان و ردان با ایوان خرامند با بخردان. بپرسیدشان از تن و از نژاد، ز تیزی و آرام و فرهنگ و داد، ز شاهی و از تاج و کنداوری، ز انجام و فرجام نیک اختری. سخن کرد از آن موبدان خواستار، به پرسش گرفت آنچه آمد به کار. چو هر کس به اندازه دانشش، سخن راند و نامد از آن رامشش. به بزرجمهر آن زمان شاه گفت، که رخشنده گوهر برآر از نهفت. یکی آفرین کرد بزرجمهر، که ای شاه روشندل و پاک مهر.
چنان دان که اندر جهان نیز شاه، یکی چون تو ننهاده بر سر کلاه. بداد و بدانیش، به تاج و به تخت، به فر و به چهر و به رای و به بخت. چو پرهیزگاری کند شهریار، چه نیکوست پرهیز با تاجدار. زنا کردنی کار برتافتن، به از دل به اندوه غم یافتن. چه نیکو زد این داستان هوشیار، که نیکوست پرهیز با شهریار. ز یزدان بترسد گهی داوری، نجوید بلندی و کنداوری. خرد را کند پادشاه بر هوا، بدانگه که خشم آورد پادشاه. نباید که اندیشه شهریار، بود جز پسندیده کردگار. ز یزدان شناسد همه خوب و زیشت، به پاداش نیکی بجوید بهشت. زبان راستگوی و دل آزرم جوی، همیشه جهاندار و با آبروی. به از راستی در جهان کار نیست، از این به گوهر با جهاندار نیست. سخنگوی و روشندل و دادده، کهان را به که دارد و مه به مه. کسی کو بود شاه را زیر دست، نباید که یابد ز جای شکست. بدانگه شود تاج خسرو بلند، که دانا بود نزد او ارجمند. به نادان اگر هیچ رای آورد، سر تخت خود زیر پای آورد. که نادان ز دانش گریزد همه، به نادانی اندر ستیزد همه. چو دارد ز هر دانش آگهی، بماند جهاندار با فرهی. نگه داشتن کار درگاه را، به زهر آژدن کام بدخواه را. نباید که خسبد کسی دردمند، که آید مگر شاه رازان گزند. کسی کو به بادافره اندر خور است، کجا بد نژاد است و بد گوهر است. کند شاه دور از میان گروه، به آزار تازو نگردد ستوه. هر آن کس که باشد به زندان شاه، گنهگار اگر مردمی بیگناه. به فرمان یزدان بباید کشاد، به ژند و به اوست آنچه کرده است یاد. وگر بدکنش باشد و شوخ و شوم، بپرداخت باید از او روی بوم. که تا روز واژون بر او نگذرد، تباهی سوی خان مردم برد. جهاندار باید که از دین و داد، بود در جهان تا بود شاه شاد. بود کار او آشکار و نهان، به تیغ از بدی دیو جستن جهان. چو خسرو به فرهنگ دارد سپاه، برآساید از درد فریاد خواه. چو آژیر باشی ز دشمن برای، بداندیش را دل برآید ز جای. همه رخنه پادشاهی به مرد، برآری به هنگام پیش از نبرد. ز چیزی که گردد نکوهیده شاه، نکوهش بود نیز بر تاج و گاه. فزودن به فرزند بر مهر خویش، چو در آب دیدن بود چهر خویش. از او دور گشتن به رغم هوا، خرد را به آن کار کردن گوا. ز فرهنگ و از دانش آموختن، سزد گر دلش یابد افروختن. کشادن برو بر دری گنج خویش، نباید که یاد آورد رنج خویش. هر آنگه که دارد به بیداد دست، دل شاه بچه نباید شکست. به آزرم باز آریش باز راه، برو تنگ داری زبون دستگاه. وگر دشمنی یابی اندر دلش، خوی باشد از بوستان بگسلش. اگر دیر ماند به نیرو شود، وزو باغ شاهی پرآهو شود. چو باشد جهانجوی با فر و هوش، نباید که دارد به بدگوی گوش. ز دستور بدگوهر و گفت بد، تباهی به دیهیم و شاهی رسد. نباید شنیدن ز نادان سخن، چو بد گوید از داد فرمان مکن. همه راستی باید آراستن، ز کژی دل خویش پیراستن.
ز شاه جهاندار جز راستی، نزیبد که دیو آورد کاستی. چو این گفته ها بشنود پارسا، خرد را کند بر دلش پادشاه. کند آفرین تاج بر شهریار، شود تخت شاهی بر او پایدار. بنازد بدو تاج شاهی و تخت، بداندیش نومید گردد ز بخت. چو برگردد این چرخ ناپایدار، از او نام نیکی بود یادگار. بماناد تا روز ماند جوان، هنر یافته جان نوشین روان. ز گفتار او انجمن خیره گشت، همه رای دانندگان تیره گشت. چو نوشین روان آن سخنها شنود، بر روزیش چندان که بود برفزود. دهانش پر از دور خوشاب کرد، وزان پندها دیده پر آب کرد. یکی انجمن لب پر از آفرین، برفتند از ایوان شاهی زمین. بزم پنجم نوشین روان با بزرگ مهر و موبدان. بر این نیز بگذشت یک هفته روز، به هشتم چو بفروخت گیتی فروز. بینداخت آن چادری لاژورد، بیاراست گیتی به دیبای زرد. شهنشاه بنشست با موبدان، خردمند پیران و گویندگان. سری موبدان و ردان اردشیر، چو شاپور و چون یزد گردی دبیر. سراینده بوزرج مهری جوان، بیامد بری شاه نوشین روان. بدانندگان گفت شاه جهان، که با کیست این دانش اندر نهان. کزو دین یزدان به نیرو شود، همان تخت شاهی به آهو شود. چو بشنید از او موبدی موبدان، زبان برگشاد از میان ردان. چنین داد پاسخ که از داد شاه، درخشان شود فر و دیهیم و گاه. چو با داد بگشاید از گنج بند، بماند پس از مرگ نامش بلند. دگر کو بشوید زبان از دروغ، نجوید ز کژی به گیتی فروغ. سه دیگر که با داد و بخشایش است، ز تاجش زمانه پرآرایش است. چهارم که از کهتری پرگناه، نجوشد سری نامور پیشگاه. به پنجم چنان باشد اندر سخن، که نامش نگردد به گیتی کهن. همه راست گوید سخن کم و بیش، نگردد به هر کار از آیین خویش. ششم بر پرستنده تخت خویش، چنان مهر دارد که بر بخت خویش. به هفتم سخن گرچه دانا بود، زبانش به گفتن توانا بود. نگردد دلش سیر از آموختن، به اندیشگان مغز را سوختن. به آزادی است از خرد هر کسی، چنان چون بنالد ز اختر بسی. دلت مگسل شاه هیچ از خرد، خرد نام و فرجام را پرورد. منش پست و کم دانش آن کس که گفت، منم کم ز دانش کسی نیست جفت. چنین گفت پس یزدگردی دبیر، که ای شاهی دانا و دانش پذیر. ابر شاه زشت است
خون ریختن، به اندک سخن دل برانگیختن. همان چون سبکسار شد شهریار، به اندیشه دست اندر آرد به کار. همان با خردمند گیرد ستیز، کند دل ز نادانی خویش تیز. دل شاه گیتی چو پر آز گشت، روانی ورا دیو انباز گشت. وریدون که داور بود تیز مغز، نه آید ز گفتار او کار نغز. اگر کارزاری که هنگام جنگ، بترسد ز جان و نترسد ز ننگ. توانگر که باشد دلش تنگ و زفت، به زیر زمین بهتر او را نهفت. ابر مرد درویش کنداوری، نزیبد که زیبنده مهتری. چو کژی کند پیر ناخوش بود، پس از مرگ جانش پر آتش بود. چو کاهل بود مرد برنا به کار، از او سیر گردد دلی روزگار. نماند روان تندرست و جوان، مبادش روان و مبادش زبان. چو بوزرجمهر آن سخنهای نغز، شنید و به دانش بیاراست مغز. چنین گفت که شاه خورشید چهر، به کامی تو بادا درخشان سپهر. چنان کن که هر کس که دارد خرد، به دانش روان را همی پرورد. ز نادان بنالد دلی سنگ و که، ازیرا ندارد بری کس شکوه. نداند از آغاز انجام را، نه از ننگ داند همه نام را. نکوهیده بر کار بر 10 گروه، نکوهیده تر نزد دانش پژوه. یکی آن که داور بود پر دروغ، نگیرد بری مرد دانش فروغ. سپه بود که باشد نگهبان گنج، سپاهی که او سر بپیچد ز رنج. دگر دانشومند کو از بزه، نترسد چو چیزی بود با مزه. پزشکی که باشد به تن دردمند، ز بیمار چون باز دارد گزند. چو درویش مردم که نازد به چیز، که آن چیز گفتن نیرزد پشیز. همان سفله کز هر کس آرام و خواب، ز دریا دریغ آیدش روشناب. وگر باد نوشی به تو برجهد، سپاسی از آن بر سرت برنهد. به 7م خردمند کاید به خشم، به چیزی کسان برگمارد دو چشم. به 8م به نادان نماینده راه، سپردن به کاهل کسی دستگاه. دلی بی هنر کو بیابد خرد، پشیمان شود هم ز کردار بد. دلی مردم بی خرد بارزو، بدین گونه آویزده نیک خو. چو آتش که گوگیر یابد خورش، وگر در نیستان بود پرورش. دل شاه نوشین روان زنده باد، سران جهان پیش او بنده باد. بزم ششم نوشین روان با بوزرجمهر و موبدان.
بر این نیز 1 هفته بگذشت شاه، بفرمود آراستن بارگاه. بیامد نشست از بری تخت زر، ابا یاره و تاج و زرین کمر. به 1 دست موبد که بودش وزیر، به دستی دیگر یزدگردی دبیر. همان گرد بر گرد او بخردان، سخنگوی بزرج مهر و ردان. به بزرج مهر آن زمان شاه گفت، که گوهر چرا باید اندر نهفت. سخنها که جان را بود سودمند، وزان مردی بی ارج گردد بلند. از این گنج گویا نگیرد کمی، شنیدن شود مغز را خرمی. چنین گفت موبد به بوزرج مهر، که ای نامورتر ز گردان سپهر. چی دانی که بی شیش بگزایدت، چو کمی بود زود بفزایدت. چنین داد پاسخ که کمتر خوری، تن آسان شوی هم روان پروری. ز کرداری نیکو چو بیشی کنی، همی بر هم آورد پیشی کنی. چنین گفت هم یزدگردی دبیر، که ای مردی گوینده و یادگیر. 3 آهو کدام است با دلبراز، که دارند و هستند از آن بی نیاز. چنین داد پاسخ که باری نخست، دل از عیب جستن بباید شست. بی آهو کسی نیست اندر جهان، تن و جان چو بپساود اندر نهان. چو تو مهتری بر تو رشک آورد، چو کهتر تویی او سرشک آورد. 3 دیگر سخنچین و دورویه مرد، بکوشد برانگیزد از آب گرد. چو گوینده مردم نه بر جایگاه، سخن گفت از او دور شد فر و جاه. هر آن کو سخن سر به سر نشنود، نداند به گفتار و هم نگربد. به چیزی ندارد خردمند چشم، کز او باز ماند نپیچد به خشم. بپرسید پس موبدی موبدان، که ای برتر از دانشی بخردان. کسی نیست بی آرزو در جهان، اگر آشکارا بود گر نهان. همان آرزو را بدین است و راه، که پیدا بود مرد را دستگاه. کدامین رهاید تو را سودمند، کدام است با درد و رنج و گزند. چنین داد پاسخ که راه از 2 سوست، گذشتن تو را تا کدام آرزوست. یکی راهی بی باکی و پربدی، دیگر ره نکوکاری و بخردی. ز گیتی یکی بازگشتن به خاک، که راهی دراز است با بیم و باک. خرد باشدت زین سخن رهنمون، بدین پرسش اندر چرایی و چون. خردمند را خلعتی ایزدی است، سزاوار خلعت نگه کن که کیست. تنومند کو را خرد یار نیست، به گیتی کس او را خریدار نیست. نباشد خرد جان نباشد رواست،
خرد جانی جان است و ایزد گواست. چو بنیادی دانش بیاموخت مرد، سزاوار گردد به ننگ و نبرد. ز دانش نخستین به یزدان گرای، کجا هست و باشد همیشه بجای. بدو بگروی کام دل یافتی، رسیدی به جایی که بشتافتی. دیگر دانش آن است کز خوردنی، فراز آوری روی آوردنی. به خورد و به پوشش به پاکی گرای، بدین دار فرمان یزدان به پای. گر آید روزی به چیزی نیاز، به دست و به گنجی بخیلان میاز. هم از پیشه ها آن گزین کاندروی، ز نامش نگردد نهان آبروی. همان دوستی با کسی کن بلند، که باشد به سختی تو را یارمند. تو بر انجمن خاموشی برگزین، چو خواهی که یکسر کنند آفرین. چو گویی همان گو که آموختی، به آموختن در جگر سوختی. سخن سنجو دیناری گنجی مسنج، که بر دانشی مرد خوار است گنج. زبان در سخن گفتن آژیر کن، خرد را کمان و زبان تیر کن. چو رزم آیدت پیش هوشیار باش، تنت را ز دشمن نگهدار باش. چو بدخواه پیشی تو صف برکشید، تو را رای و آرام باید گزید. برابر چو بینی یکی هم نبرد، نباید که گردد تو را روی زرد. تو پیروزی ار پیش دستی کنی، سرت پست گردد چو پستی کنی. بدان گه که اسپ افکنی گوش دار، سلیح هماورد را هوش دار. چو او تیز گردد تو زو برمگرد، هوشیوار یاران گزین در نبرد. چو با دشمنی خود نتابی مکوش، به برگشتن از رزم بازار هوش. چنین هم نگه دار تن در خوریش، نباید که بگزایدت پروریش. مخور چیزی بیشی که بگزایدت، که گر کم خوری زور بفزایدت. مکن در خوریش خویشتن چارسو، چنان خور که نوزت بود آرزو. ز می نیز تو شادمانی گزین، که مست از کسی نشنود آفرین. چو یزدان پرستی پسندیده ای، جهان چون تن است و تو چون دیده ای. بسی از جهان آفرین یاد کن، پرستیش بر این یاد بنیاد کن. به ژرفی نگه دار هنگام را، به روز و به شب گاه آرام را. میانه گزین در همه کار کرد، به پیوستگی هم به ننگ و نبرد. تو با دیو و آبی سرشته به خاک، فراموش مکن راه یزدانی پاک. پرستیش ز خورد ایچ کمتر مکن، تو نو باش اگر هست فرمان کهن. به نیکی گرای و غنیمت شناس، هم از آفریننده دارین سپاس. مگرد ایچ گونه بگردی بدی، به نیکی بیارای اگر بخردی. ستوده تر آن کس بود در جهان، که نیکش بود آشکار و نهان. هوا را مبر پیش رای و خرد، کزان پس خرد
سوی تو ننگرد. دبیری بیاموز فرزند را، چو هستی بود خویش و پیوند را. چو خواهی که رنجی تن آید به بار، مبرتاب تن را ز آموزگار. دبیری رساند جوان را به تخت، شود ناسزا زو سزاواری بخت. دبیری است از پیشه ها ارجمند، وزو مردی افکنده گردد بلند. چو با آلت و رای باشد دبیر، نشیند بری پادشاه ناگزیر. تنی خویش را گر بدارد به رنج، بیابد بی اندازه از شاه گنج. بلاغت چو با خط فراز آیدش، به اندیشه معنی بیفزایدش. ز لطفان گزیند که کوتاه تر، به خط آن نماید که دلخواه تر. خردمند باید که باشد دبیر، همان بردبار و سخن یادگیر. هوشیوار و سازنده پادشاه، زبان خاموش از بد وطن پارسا. شکیبا و با دانش و راستگوی، وفادار و پاکیزه و تازه روی. چو با این هنرها شود نزد شاه، نباشد نشستش مگر پیشگاه. سخنها چو بشنید از او شهریار، دلش تازه شد چون گل اندر بهار. چنین گفت کسری به موبد که رو، ورا پایگاه بیارای نو. درم خواه و خلعت سزاوار اوی، که دل شاد گردد ز گفتار اوی. بزم هفتم نوشن روان با بوزرجمهر و موبدان. دیگر 7 روز بیاویخت تاج، بیامد نشست از بری تخت عاج. ابا موبدان موبد و باردان، جهان جوی و بیدار دل بخردان. همان ساده و یزد گردی دبیر، به پیش اندرون بهمنی تیزویر. به بوزرجمهر آن زمان گفت شاه، که دل را بیارای و بنمای راه. ز من راستی هرچی دانی بگوی، به کژی مجوی از مهان آبروی. پرستش چگونه است فرمان من، نگه داشتن راه و پیمان من. سخنها سبک گوی و بسته مگوی، مکن خام گفتار با رنگ و بوی. چنین گفت با شاه بیدار مرد، که ای برتر از گنبدی لاژورد. پرستیدنی شهریار زمین، ندارد خردمند جز راه دین. و فرمان شاهان نباید درنگ، نباید که گردد دل شاه تنگ. هر آن کس که بر پادشاه دشمن است، روانش پرستار آهرمن است. دلی که ندارد تنی شاه دوست، نباید که باشد ورا مغز و پوست. چنان دان که آرام و گیتیست شاه، چون یکی کنیم او دهد پایگاه.
به نیک و به بد مان بود دسترس، نیازد به کین و به آزر کس. تو مپسند فرزند را جای او، چو جان دار چهری دلارای او. به شهری که هست اندرو مهر شاه، نیابد نیاز اندر آن بوم راه. بدی بر تو از فر او نگذرد، که بختش همان نیکویی پرورد. جهان را دل از شاه خندان بود، که بر چهر او فر یزدان بود. چو از نعمتش بهره یابی بکوش، که داری همیشه به فرمانش گوش. به اندیشه گر سر بپیچی تو زوی، بپیچد همانگه ز تو بخت روی. چو نزدیک دارد مشو پرمنیش، وگر دور گردی مشو بدکنیش. پرستنده گر یابد از شاه رنج، نگه کن که با رنج ناز است و گنج. نباید که سیر آید از کار کرد، همان نیز کندی کند در نبرد. ز یزدان بود آنکه دارد سپاس، کند آفرین مرد یزدان شناس. و دیگر که اندر دلش راز شاه، بدارد نگوید به خورشید و ماه. به فرمان شاه آنکه سستی کند، همی از تنی خویش مستی کند. نکوهیده باشد گل آن درخت، که نپراکند بار بر تاج و تخت. ز کسهای او پیش او بد مگوی، که کمتر کنی نزد شاه آبروی. هر آن کس که بسیار گوید دروغ، به نزدیک شاهان نگیرد فروغ. سخن کان نه اندر خورد با خرد، بکوشد که بر پادشاه نشمرد. وگر پرسدت هرچه دانی بگوی، به بسیار گفتن مبر آبروی. فزون است از آن دانش اندر جهان، که بشنود گوش آشکار و نهان. کسی را که شاه جهان خوار کرد، بماند همیشه روانش بدرد. همان در جهان ارجمند آن بود، که با او لبی شاه خندان بود. چو بنوازدت شاه کژی مکن، وگرچه پرستنده باشی کهن. که گرچند گردد پرستش دراز، چنان دان که هست او ز تو بی نیاز. وگر پرورد دیگری را همان، پرستار باشد چو تو بیگمان. وگر با تو گردد به چیز دیژم، به پوزش گرای و مزن هیچ دم. وگر نیست آگاهیت از گناه، برهنه دلت را ببر پیش شاه. وگر هیچ تاب اندر آری به دل، بدو روی منمای و پی برگسل. به فر او ببیند نهان تو را، دل کژ و تیره روان تو را. از آن پس نیابی از او نیکویی، همان گرم گفتار او نشنوی. دری پادشاه همچو دریا شمر، پرستنده ملاح و کشتی هنر. سخن لنگر و بادبانش خرد، به دریا خردمند چون بگذرد. همان بادبان را کند مایدار، که هم مایدار است و هم سایدار. کسی کو ندارد هنر با خرد، سزد گر دری پادشاه نسپرد. اگر پادشاه کوه آتش بودی، پرستنده را زیستن خوش بودی. که آتش گهی خشم سوزان بود، چو خشنود باشد فروزان بود. از او یک زمان شیر و شهد است و بحر، و دیگر زمان چون گزاینده زهر. و کردار دریا بود کار شاه، به فرمان او تابد از چرخ ماه.
ز دریا یکی ریگ دارد به کف، دیگر دور دارد میان صدف. جهان زنده بادا به نوشین روان، خرد پیر و بیدار و دولت جوان. که بر شهریاران گیتی سر است، به هر خوبی آرایش کشور است. نگه کرد کسری به گفتار اوی، دلش گشت زنده به دیدار اوی. چو گفتی که زه بدره بودی چهار، بدین گونه بود بخشش و شهریار. چو با زه بگفتی زه ها زه به هم، 40 بدره بودی ز گنج و درم. چو گنجور با شاه کردی شمار، به هر بدره بودی درم 10,000. شهنشاه با زه زه ها زه بگفت، که گفتار او با درم بود جفت. بیاورد گنجور خورشید چهر، درم بدره ها پیش بوزرج مهر. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.